دو مطلب جالب درباره رهبر معظم انقلاب بنی عباس آقای خامنه‌ای خدمت شما عرض کنم. بینندگان محترم، یا فردا شب عرض کنم چون وقت خیلی دیر شد. الان عرض میکنم چون فردا شب میخوام برنامه عربی داشته باشم. خوب ببینید دوستان عزیز که این خامنه‌ای چی کاره هست. یکی از کسانی که همشهری آقای خامنه‌ای بود اسمش بود آقای احمد قابل. احمد قابل از روحانیون مشهد بود و چند سال پیش وفات یافت و مرد، خدا رحمتش کند، خدا بیامرزدش. و از شاگردای آقای منتظری بود. آقای منتظری شاگرداش عموما از لحاظ فکری منحرفن، همونطور که خود آقای منتظری زیاد خودش از لحاظ فکری خیلی سالم و سلیم نبود. و ما عموما شاگردای آقای منتظری را که دیدیم اینها مشکلات عقیدتی دارن. عده زیادی از اینها اصلا مرتد شدن، منحرف شدن. حالا شاید عده زیادشم خوب باشن، الله اعلم، اما اینطوری که شاگرد ولایی، نه خودش آدم ولایی بود و نه شاگردانش، من ندیدم که کسی خوب مخلص اهل بیت علیهم السلام باشه. علا کل حال اوناش کار ندارم. اون چی که مهمه، آقای احمد قابل از دنیا رفته، خدا رحمتش کنه، و خیلی زجرم کشید، قبل از مردن مریض شده بود. احتمالم داره که خامنه‌ای، چون خامنه‌ای در آدم کشتن خیلی ید طولا داره، این مخالفین خود را مثلا مواد میده که سرطان بگیره بیمیره. از این پدر سوختگی خامنه‌ای استادشه این ملعون. حالا خودش گرفته، حالا خودش سرطان، نمیدونم کجاش سرطان گرفته، کجا شما میدونید که کجا منظور کجا هست. بله، شاه خامنه‌ای شانس آورد که اون زمان ایدز نبود که ایشان در حمام فعالیت داشتن، خلاصه شانس آورد. حالا کل حال احمد قابل دوستان عزیز، ایشان یک وبسایت، یک وبلاگ داشت به نام از نگاه من. دیگر این وبلاگش بسته جمهوری، اما خب این بایگانیش موجوده در وبسایت های خارجی. من این وبلاگ یکی از نامه های ایشان را که با آقای خامنه‌ای در سال 84 نوشته بود برای شما نشان میدم که ایشان یکی دو خاطره را از مشهد قبل از انقلاب نقل میکنه، از مشهد مقدس. احمد قابل خراسانی بود و اهل فریمان بود و آقای خامنه‌ای هم از خراسان هست. ایشان یکی دو خاطره را نقل میکند که خیلی جالبه در نامه خود، و ایشان خودش هم روحانی بود و آدم دروغگو نبود. حالا ما مثلا با یک روحانی از لحاظ فکری اختلاف عقیده داریم، معناش این نیست که او دروغگو باشد. و ایشان را یکی از بعد این جماعت او را زندانی کردن و محاکمه کردن. یکی از اموری که ایشان را محاکمه کردن به خاطر اینکه اتهام نامه به رهبری نوشته. چرا نامه به رهبری نوشته؟ به خاطر همین نامه‌اش او به زندان هم رفت بیچاره. بینندگان محترم، من این را برای شما نشان میدهم، شما ببینید. این نامه را ایشان در خرداد سال 84 به خامنه‌ای نوشته. این وبلاگ ایشان از نگاه من، احمد قابل از نگاه من، که بایگانیش در اینترنت موجوده. هم اصل خود وبلاگ را بستن. نامه به رهبری. بسم الله الرحمن الرحیم. جناب آیت الله سید علی خامنه‌ای با سلام و احترام. 14 خرداد سال 84 پایان 16مین سالی است که حکومت ایران با تمامی سازوکارهای لازم تحت رهبری و مدیریت مطلقه شما بوده است. 2 سال عضویت در شورای انقلاب، مجلس و نمایندگی رهبری در شورای عالی دفاع، 8 سال ریاست جمهوری و 16 سال رهبری. یعنی در سال 84 16 سال از رهبری بود. حالا که سال 92 ما چون در غرب هستیم این سالهای شمسی حسابش پیش ما نیست. الان دیگر این 25 سال شده این ملعون. 25 سال شده که تشیع مبتلا شده به این مفعول، به این ملعون. بله، 8 سال ریاست جمهوری و 16 سال رهبری. مسئولیت تمامی اوضاع کنونی را در مرتبه اول بر دوش شما و در مرتبه دوم بر دوش آقای هاشمی رفسنجانی میگذارد. 9 سال رئیس مجلس، 8 سال رئیس جمهور، 8 سال رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام. و آقای احمد قابل، چرا آقای خمینی را زیاده رفت؟ و آقای خمینی که اما کاره بود که اصل انقلاب از ایشان بود. او زیادش رفت. حالا کل حال، حالا اون چیز خاطره را که می‌خواستم برای شما نشان بدم بینندگان عزیز، خاطره ایشان را اینا. و بله،
نقش شما در این میان، این پاراگراف رو ببینید، چه در هنگامی که به مراجعان خود از پاسداران بله اینو من بزرگ بکنم خوب ببینید. نقش شما در این میان چه در هنگامی که به مراجعان خود از پاسداران انقلاب در خراسان توصیه می‌کردید که خان ستمگری از اهالی بجنورد را بدون ارجاع به دادگاه انقلاب و گرفتاری در پیچ و خم اعدام کنند و از شرش راحت شوند، و چه در هنگامی که محاکمه و اعدام دوست و همراه و هم فکر سابق شما مرحوم شیخ حبیب الله عاشوری به اتهام ارتداد که سکوت کردید و شاهد جان باختن فردی شدید که به جرم انتشار کتاب توحید و اصرار و شهادت آقایان شیخ ابوالقاسم خزعلی عضو سابق شورای نگهبان و شیخ محمد تقی مصباح یزدی مبنی بر کفر آمیز بودن مطالب و مرتد بودن نویسنده آن کتاب اعدام شد. ایشان از کارستان‌های آقای خمینی زیاد ذکر کرده. از جمله میگوید که شما فرمان دادی که فلان خان در مثلا یکی از روستایان بوده، او را باید خودتان سپاه را گفته برو ترور بکنید، بدون محاکمه ترورش بکنید. بعد میگوید که شما خودتان شاهد بودید که آقای حبیب الله عاشوری که یک طلبه‌ای بوده، روحانی بوده، قبل از انقلاب اهل مشهد بوده و خیلی احساساتی بوده و خیلی پرشور بوده و خیلی انقلابی بوده و افکار ماتریالیستی داشته، افکار کمونیستی و چپی داشته. شما میدانید که در قبل از انقلاب افکار چپی، افکار کمونیستی در ایران خیلی زیاد بود و شایع بود و خیلی مردم گرایش داشتن به چپ، به افکار کمونیستی. این بنده خدا هم بله حبیب الله عاشوری هم مایل بوده به چپی. حبیب الله عاشوری رفیق آقای خامنه ای بوده. حبیب الله عاشوری کتاب نوشته به نام کتاب توحید. آقای ابوالقاسم خزعلی و آقای مصباح یزدی میگن که این کتابی کفرآمیزه، این کتابی دلیل ارتداد این ملعون کمونیست منکر خدا هست. بعد از انقلاب به خاطر همین کتاب اینا که این مرتد این شیخ، این حبیب الله عاشوری بیچاره را اینها چیکار کردن؟ اعدام کردند. ایشان میگوید که شما کمک نکردید به اون رفیقتان. خب این حالا ما شما بگویید که خب مرتد بوده کمک نکرده، خوب کاری کرده. بخوانید بقیه‌اش را. بعد ایشان چی میگوید؟ وجدان شما بهتر از هر کسی گواهی میدهد که در جلسات متعدد و تلاش‌های مکرر و ناموفق دوستان مشهدی و خراسانی برای آشتی دادن شما با مرحوم عاشوری پیش از پیروزی انقلاب، سخن اصلی شما این بود که مطالب کتاب توحید از من است که این آقا به نام خودش چاپ کرده است. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. آقای احمد قابل که خودش مشهدیه چی میگوید؟ میگوید که شما قبل از انقلاب آقای خامنه‌ای یاد رفته که با آقای عاشوری قهر کرده بودی، دوستان خواستن که شما را آشتی بیاندازن، شما میگفتید که ایشان مطالب مرا دزدیده و او را به نام خود چاپ کرده به نام کتاب توحید. این کتاب توحید باید به نام من چاپ میشد. یا سبحان الله. همون کتاب توحیدی که دلیل شد برای ارتداد شیخ حبیب الله عاشوری و او را به دلیل ارتداد آن اعدام کردید. بعد ایشان مرحوم آقای قابل اینو میگه شگفت انگیز نیست که دو نفر با یک دیدگاه، یکی اعدام شود و دیگری تکریم، یکی شایسته گور باشد و دیگری شایسته رهبری نظام اسلامی. سبحان الله. قربان شوم خدا را یک بام و دو هوا را که تو آقای خامنه ای دلیل اختلاف تو با آقای عاشوری این بود که آقای عاشوری کتاب توحید را چرا به نام خود چاپ کرده؟ به نام من باید چاپ میکرد. مطالب این مال منه. و خود آقای مصباح یزدی که الان پای شما را میبوسد و ابوالقاسم خزعلی که الان از هواداران شما هست، فتوای ارتداد او را دادن و به خاطر همون فتوا اسدالله لاجوردی و شیخ حبیب الله عاشوری را اعدام کرد. بعد ایشان میگوید البته از 10 نفری که از چند و چون این ماجرا با خبرن هنوز تعداد بسیاری زنده اند و هنوز وجدان بیدارشان این حقیقت را گواهی میدهد. کاش این شهادت را در دادگاه مرحوم عاشوری و نزد دوستان خود آقایان خزعلی و مصباح نیز میدادید
تا یک روحانی زاهد و فقیر و معتقد به خدا و رسول خدا صلی الله علیه و آله ولی مخالف شما مظلومانه کشته نمیشد و همسر و فرزندانش بی سرپرست و یتیم نمیشد. بعدشان می‌نویسه این خاطره را ببینید. البته کم نیستند کسانی که سخنان پرشور شما در مسجد امام حسین علیه السلام را در مشهد و قبل از انقلاب به یاد دارند که پس از قراءت آیه و نريد ان نمن على الذين استضعفوا في الارض و نجعلهم ائمه و نجعلهم الوارثین با صدای بلند شما آقای خامنه‌ای فریاد زدید و گفتید ماتریالیسم تاریخی. آقا ماتریالیسم تاریخی. سبحان الله. آقای خامنه‌ای در اون زمان قبل از انقلاب شما یک کمونیست دو آتیشه بودید. حالا شدید ولی امر مسلمین جهان. حالا با قطع نظر از آن چی که بر شما بر حمام منصوری گذشت این سابقه را هم داری. خب بینندگان این را شما دیدید در وبسایت آقای احمد قابل. یک کسی دیگر یا دوستان عزیز از انقلابیون و از این هواداران آقای خامنه‌ای به نام آقای مهدی خزعلی، دکتر مهدی خزعلی، آدم معروف و مشهوریه و خیلی انسانی قلم خیلی شیوا داره، خوب می‌نویسه و یک وبسایتی هم داره به نام drkhazali.com و این بیچاره آقای خزعلی را ایشان شیعه هست و مذهبی هست و خیلی محب اهل بیت علیهم السلام، از نوشتهاش پیدا هست. اما خب یک مقدار چون با دجالی پدرش آقای خزعلی آیت الله ابوالقاسم خزعلی پدرش دیگه، چون با اینا بوده یک کمی بله تحت تاثیر این دجالی هم هست، یعنی افکارش ممزوجه از تشیع خالص و از تشیع بنی عباسی. اینو چند بار اینا زندانم کردن. خدا ایشون توفیق بده که دیگر یک کمی تقیه بکنه که اذیت نشه. چند بار ایشون زندان کردن، ایشون هر بار زندان میره اونجا اعتصاب میکنه، 30-40 کیلو وزن کم میکنه بعد دوباره اون اول میکنه. بله این آقای دکتر خازعلی خدمت شما به عرض برسانم که ایشان یک وبسایت داره به نام drkhazali.com که فعلا این وبسایت خرابه، وبسایت ایشان خرابه. اگر با وبسایت ایشان مراجعه کنید اینطوری حالا در این ایام اینطوریه اکانت سسپندد. حالا بله وبسایت ایشون بله بعد از این که در این یکی دو ماه پیش از زندان آزاد شد دیگر وبسایتش خیلی فعال نبوده. اما خب مطالب وبسایت ایشان در بایگانی اینترنت در کشه قابل دسترسی هست. در اونجا ایشان هم در وبسایت خودش یک مقاله نوشته درباره این ماجرا. ببینید مقاله ایشان خیلی جالبه. شما ببینید که همون مطلبه که و ایشان قبل از انقلاب ساکن مشهد بود، آقای ابوالقاسم خزعلی با پسرش مهدی خزعلی اینها مشهد بودن یک زمانی، لذا ایشان شاهد خیلی از قضایا هست که جریان آقای خامنه‌ای و حبیب الله عاشوری چی بوده و کمونیست اون زمانی که آقای خامنه‌ای کمونیست بوده اون زمان قضیه چی قراره. ببینید دوستان این من از وبسایت آقای خزعلی از اون کشه گوگل براتون نشان میدم. کشه گوگل یعنی بایگانی گوگل. آیت الله خامنه‌ای و کتاب توحید عاشوری. بینندگان محترم ایشان می‌نویسد آیت الله بله حبیب الله عاشوری طلبه پرشور و جوان و با افکار ماتریالیستی. این دوستان عزیز من اینو باید یک طوری بکنم که شما خوب ببینید، چون بله طلبه پرشور و جوان با افکار ماتریالیستی که مدروز جوانان سالهای انقلاب بود، ژولیده و خاکنشین بود. اگر به مجلسی برای سخنرانی دعوت میشد فرش را کنار میزد و بر روی موزاییک می نشست، بسیار شعار میداد. آن روزها این تظاهرات غیر معمول در نظر بعضی از جوانان که تحت تأثیر افکار مارکسیستی قرار داشتند نماد انقلاب و انقلابیگری بود. حبیب الله عاشوری همراه و همرزم آیت الله کی بود؟ آیت الله خامنه‌ای، رهبر معظم دجال یک دسته. و ایشان در مسجد کرامت بالا خیابان برای جوانان مباحث نو را بیان میکرد. آنچه جوانان را در مکتب ماتریالیستی میجستند و برایشان آرمان و هدف شده بود از میان قرآن و روایت برایشان پیدا میکرد و در واقع او میخواست آرمانها و نیازهای جوانان آن روز را از منابع دینی جایگزین نماید. البته این امر خیلی زیاد بود در آن زمان بین روحانیون جوان
خیلی زیاد بود که اینا میل به کمونیسم داشتن و دیگر خیلی میل بود که آدم به مد روز صحبت بکنه، بله، از ماتریالیسم صحبت بکنه، از مثلا از لنین و از مارکس و از این افکار و خلاصه این انقلابیگری اون زمان مد بود. اگر شما سخنرانی های اون علمای اون زمان را مطالعه بکنید خیلی اون زمان مد بوده این حرفا و این سخنا. حبیب الله نیز تأثیر پذیری متقابلی از ایشان داشت. نمیدانم کدام یک از این دو همرز تأثیر بیشتر بر یکدیگری گذارده است. کلاس های مسجد کرامت موجب شد تا شوری ژولیده و خاکنشین یا ژولیدگی او باعث شد تا خامنه‌ای آن مباحث را طرح کند. یعنی این خامنه‌ای و آشوری بسیار با هم قریب بودن، بسیار با هم رفیق بودن و دیگر معلوم نیست که کی استاد کی بود، اینقدر اینها با هم رفیق بودن. نمیدانم مباحث توحید آشوری برگرفته از کلاس های و سخنرانی های ایشان است یا سخنرانی های ایشان تأثیر گرفته از این مجالست هست. و اینجا البته آقای خزعلی خیلی زرنگه، دکتر مهدی خزعلی خیلی فکر خوب داره، یعنی از لحاظ زرنگی خیلی نبوغ داره، خیلی آدم فهمیده‌ای هست. ایشان خیلی از مطالب را هم نمیتونه صریح با آقای خامنه‌ای نسبت بدهد. شاید من اینجا فکر میکنم ایشان یکم تقیه میکنه، شاید مقصودش اینه که خامنه‌ای اصلا شاگرد این مردک بوده، حبیب الله آشوری بوده، یا شاید هم نه که همرازم بودند و مقصود همینه که معلوم نیست که کی بر کی تأثیر بیشتر داشت. خلاصه این هر دو اینها در همون خط مارکسیزم و تبلیغ مارکسیزم در اونجا روان بودن. سبحان الله. کتاب توحید آشوری در قطع جیبی با کیفیت بسیار نازل منتشر شد. همان روزها پدر آن را مطالعه و 13 اشکال از آن گرفتند. پدر ایشان ابوالقاسم خزعلیه که به استناد آن اشکالات نویسنده کتاب را مرتد می‌دانستند. آشوری برای دفاع از خود به محضر آیت الله خزعلی میرسد. خب این پسرش دیگه خبر داره این قضیه را. با شور و هیجان از عقاید خود دفاع می‌کند. حاصل آن جلسه این است که پدر پس از خروج او از منزل پدر می‌فرمایند استکان چای او را آب بکشید، او مرتد و نجس است. مرتد و نجس است. تابستان 57 پدر محکوم فراری است. در خانه محقر نزدیک کوهسنگی مشهد اقامت دارد. شبها جلسات مخفیانه با روحانیون سیاسی مشهد چون هاشمی نژاد و طبسی دارند. یک شب به حاج رضا از مؤمنین بازار می‌فرمایند که به مسجد کرامت برو و بعد از نماز مغرب و عشاء آقای خامنه‌ای را به منزل ما بیاور. آقای خامنه‌ای به منزل ما آمدند، البته بدون محافظ و محمدی گلپایگانی. بله. بحث درباره موضوع آشوری بود و مباحث کتاب توحید. پدر بسیار تند در رد توحید آشوری سخن می‌گفتند و آشوری را مرتد می‌خواندند. گاهی عتاب تندی هم به آقای خامنه‌ای به دلیل حمایت ایشان از آشوری داشتند. متوجه شدید که آقای خزعلی خامنه‌ای را خواسته بوده تا نصیحت بکنه که این بدبخت مرتد، تو او را ول کن، تو افکار اون را ول کن. این بعد این خامنه‌ای بدتر از او دفاع می‌کرد و خامنه‌ای و خزعلی تند می‌شد بر خامنه‌ای. سبحان الله. الان خزعلی میگه خامنه‌ای نایب امامه. تو اون زمان آقای خزعلی خامنه‌ای را نصیحت می‌کردی که این که فکر افکار تو افکار ارتداده. الان او را نایب امام میدانی. آقای خامنه‌ای در جواب رأی پدر به ارتداد به پدر میگفتند او مسلمان است و صبح که منزل ما میاد نمازش را در منزل ما میخواند. پدر میگفت، یعنی آقای خزعلی میگفت همین که نمازش را به منزل شما می آورد و نشان میدهد برای رفع شبهه است، وگرنه نمازش را در مسجد و یا حرم میخواند و به منزل شما می آمد. انقلاب پیروز شد و آشوری به زندان افتاد. استغاثه نزدیکان و مخالفت شهید بهشتی مؤثر واقع نشد. آقای خامنه‌ای هم برایش کاری نکرد. یک روز مرحوم لاجوردی از اوین تلفن زد. مرحوم لاجوردی که اسدالله لاجوردی جلاد زندان اوین نظر پدر را در مورد کتاب توحید و آشوری میخواست. پدر مثل همیشه گفت این توحید عین کفر است و نویسنده کتاب مرتد است. لاجوردی آن سوی خط تلفن را روی اسپیکر گذاشته بود و آشوری نیز این نظر را میشنود. لاجوردی مثل این سوال و جواب را از آیت الله یزدی هم انجام میدهد. این دو سوال و جواب تلفنی ملاک صدور حکم ارتداد آشوری توسط لاجوردی و منجر به اعدام او میشود. این در حالی است که حضرات آیات نمیدانستند
که این نظر فقیهانان به اعدام یک طلبه جوان می انجامد. خب بینندگان محترم، شما دیدید که این از دو واسطه ثابت شد که و خیلی از شاهدان این واقعه هنوز زنده هستن، همونطور که آقای احمد قابل نوشته که آقای خامنه‌ای بله معتقد بوده که مطالب کتاب توحید عاشوری مال خودشه و آقای حبیب الله عاشوری ظلم کرده که این مطالب را به نام خودش چاپ کرده و به خاطر همون مطالب عاشوری مرتد اعلام شده که اعدام شده. حالا خامنه‌ای سبحان الله شده بله ولی فقیه مسلمین جهان.